دوستان سلام، به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. پارادوکس‌ها معمولاً جالب و دیدنی و شنیدنیه. این بار یک خاطره جالب از یک نویسنده طنزپرداز بزرگ ترکیه‌ای یعنی عزیز نسین با محمد رضا شاه پهلوی شاه ایران. اول مختصری از زندگی عزیز نسین رو با ادبیات خودش میشنویم. بعد میرسیم به رابطش و اتفاقی که بین او و محمد رضا شاه میفته. اسم این ویدیو مورد عجیب عزیز نسین و محمد رضا شاه پهلوی. عزیز نسین، نویسنده و طنزپرداز ترکیه‌ای از زبان خودش و دلایل به زندان افتادنش توسط محمد رضا شاه پهلوی. پدرم تو 13 سالگی از یکی از روستاهای آناتولی به استانبول اومد. مادرم هم وقتی خیلی بچه بود از روستای دیگه‌ای تو آناتولی به استانبول اومد. اونها مجبور بودن سفر کنند تا همدیگر رو تو استانبول ببینند و با هم ازدواج کنند تا من بتونم به دنیا بیام. حق انتخابی نداشتم. به همین دلیل در زمانی بسیار نامناسب تو کثیف‌ترین روزهای جنگ جهانی اول سال 1915 و در یک جای بسیار بد به نام جزیره هیبلی متولد شدم. جزیره هیبلی ییلاق پولدارهای ترکیه در نزدیکی استانبوله و از اونجایی که پولدارها نمیتونند بدون آدمهای فقیر زنده بمونند ما هم تو اون جزیره زندگی میکردیم. با این حرفا نمیخوام بگم که آدم بدبختی بودم. برعکس، خوش شانسم که از یه خانواده ثروتمند، نجیب زاده و مشهور نیستم. اسم من نصرت بود. نصرت یه واژه عربیه به معنای کمک خداوند. این اسم مناسب خانواده ما بود چون اونها امید دیگه‌ای جز خدا نداشتند. اسپارتاهای قدیمی بچهای ضعیف و لاغرشون رو با دست خودشون می‌کشتند و تنها بچهای قوی و سالم و بزرگ می‌کردند. اما برای ما ترک‌ها این فرآیند انتخاب به وسیله طبیعت و جامعه انجام می‌شد. وقتی بگم که 4 برادرم تو کودکی مردن چون نتونستن شرایط نامطلوب محیط رو تحمل کنند، اون موقع متوجه میشید که چقدر کله شق بودم که جون سالم به در بردم. اما مادرم تو 26 سالگی مرد و این دنیای زیبا رو برای قوی ترها گذاشت. تو کشورهای سرمایه‌داری شرایط برای تاجرها مناسبه و تو کشورهای سوسیالیستی برای نویسنده ها. یعنی کسی که عقل معیشت داشته باشه باید توی جامعه سوسیالیستی نویسنده بشه و توی کشور سرمایه‌داری تاجر. اما من با وجود اینکه تو ترکیه یک کشور خرد سرمایه‌دار زندگی می‌کردم و هیچ کس از خانواده‌ام نمیتونست بخونه یا بنویسه، تصمیم گرفتم نویسنده بشم. پدرم مثل همه پدرهای خوب که شیوهی فکر کردن رو به فرزند خودش یاد میده، به من توصیه کرد. توصیه‌اش هم این بود: این فکر احمقانه نوشتن رو فراموش کن و به فکر یک کار خوب و شرافتمندانه باش که بتونی با اون زندگی کنی. اما من حرفش رو گوش نکردم. کله شقی من همچنان ادامه داشت. آرزو داشتم نویسنده شم و قلم به دست بگیرم. اما به مدرسه‌ای رفتم که تفنگ به دستم دادند. تو سالهای اول زندگیم نتونستم کارایی رو انجام بدم که دوست داشتم و به کارهایی که می‌کردم علاقه‌مند نبودم. می‌خواستم نویسنده بشم اما سرباز شدم. تو اون زمان تنها مدرسه‌ای که بچه‌های فقیر و بیپول میتونستن تو اونجا مجانی درس بخونن مدرسه نظامی بود. بنابراین مجبور شدم وارد یکی از این مدرسه‌ها بشم. سال 1933. مثل همیشه دیر رسیدم. این بار همه اسمای قشنگ تموم شده بود. دورانی بود که هر کسی برای خودش قرار بود شناسنامه بگیره و برای خودش نام فامیل انتخاب کنه. چون دیر رسیده بودم، هیچ اسم فامیلی نبود که بتونم به اون افتخار کنم. مجبور شدم نسین رو بپذیرم. نسین یعنی تو چی هستی؟ میخواستم هر بار که اسمم رو صدا میکنن به این فکر کنن که در واقع چی هستم. در سال 1937 افسر شدم. ناپلئون شدم. باور میکنید؟ تازه من تنها یکی از ناپلئون ها بودم. همه افسرهای جدید فکر میکردن ناپلئون هستند و این بیماری تو بعضی از اونها علاجی نداشت و تا آخر عمر ادامه پیدا میکرد. تعدادی هم بعد از مدتی خوب میشدند. ناپلئونیت یک بیماری مصری و خطرناکه که نشونه‌هاش اینه: بیمارا تنها به پیروزی‌های ناپلئون فکر میکنن، نه به شکستاش. اونها مقابل نقشه جهان میایستند و با یه مداد قرمز همه دنیا رو تو 5 دقیقه فتح میکنن و بعد قصه میخورن که چرا دنیا اینقدر کوچیکه. اونا مثل کسی که تب بالایی داره هزیون میگن. خطرات دیگه‌ای هم وجود داره. تو مراحل بعدی ممکنه فکر کنن تیمور لنگ، چنگیزخان، آتیلا، هانیبال یا حتی هیتلرن. من به عنوان یک افسر تازه نفس 22 ساله در مدت کوتاهی با یه مداد قرمز جهان رو تسخیر کردم. عقده ناپلئونیم 1 یا 2 سال طول کشید. البته در تمام این مدتم تمایلی به فاشیسم نداشتم. از بچگی آرزو داشتم نمایشنامه‌نویس بشم. تو ارتش، واحدهای پیاده نظام، توپخونه، تانک داشتیم. اما واحد نمایشنامه‌نویسی وجود نداشت. بنابراین به دنبال راهی واسه خارج شدن از اونجا بودم و بالاخره در سال 1944 آزاد شدم. بعضی از افسرها حتی بعد از ژنرال شدن هم حسرت نوشتن شعر یا رمان رو دارن. البته به خاطر خوشایند دیگران، نه خودشون.
اما اگه یه شاعر 50 ساله بخواد فرمانده ارتش بشه، به نظرشون احمقانه و بی‌معناست. تو دوران سربازیم نوشتن داستانو شروع کردم. تو اون زمان سربازی که واسه روزنامه‌ها مطلب می‌نوشت، مورد بی‌مهری پیشکسوت‌ها قرار می‌گرفت. بنابراین با اسم خودم نمی‌نوشتم. با اسم پدرم عزیز نسین کار می‌کردم. و به همین دلیل اسم اصلیم نصرت ناشناخته موند و فراموش شد. اونها منو به عنوان یه نویسنده جوان میشناختن، در حالی که پدرم پیر بود و وقتی واسه کاری به یه اداره دولتی رفته بود و خودشو عزیز نسیم معرفی کرده بود، هیچکس حرفشو باور نمی‌کرد. البته اون تا زمان مرگش همچنان تلاش می‌کرد تا عزیز نسیم بودنشو ثابت کنه. سالها بعد که کتاب‌هام به زبون‌های دیگه ترجمه شدند و می‌خواستم حق تألیفی رو که به نام عزیز نسیم بود بگیرم، مدت‌ها مبارزه کردم تا ثابت کنم عزیز نسیم هستم، با اینکه اسمم تو شناسنامه نصرت نسین بود. این روزها خیلی از کسایی که ادعا میکنن شاعرن همچنان فکر میکنن که اون چی که میگن شعره، چون ارزش و احترامی واسه شعر قائل نیستن. من فکر میکنم شاعر بودن هنر بزرگیه، چون خیلی از نویسنده‌هایی که شاعران خوبی نبودند مجبور شدن نویسنده‌های مشهور و موفقی باشن. اینو در مورد خودم نمیگم، چون نشون دادم که چطور میشه بد شعر گفت. توجه زیادی که به شعرهای من شده به دلیل زیبایی اونها نیست، به علت نام زنیه که تو پایان اونها میاد. شعرهام رو با اسم مستعار یه زن منتشر کردم، اسمی که نامه‌های عاشقانه زیادی خطاب به اون نوشته شده بود. از بچگی آرزو داشتم مطلبی بنویسم که اشک مردمو دراره. داستانی رو هم با همین هدف نوشتم و برای مجله فرستادم. سردبیر مجله اونو درست نفهمید و به جای گریه کردن بلند بلند خندید. البته بعد از اون همه خندیدن مجبور شد اشکاشو پاک کنه و بگه عالیه، واسم از این داستانا واسه ما بنویس. همین روند تو نوشتنم ادامه پیدا کرد. خواننده‌های کارهام به بیشتر چیزایی که واسه گریوندن اونها نوشته بودم میخندیدن. حتی بعد از اون که به عنوان یه طنزنویس شناخته شدم، نمیدونستم طنز یعنی چی. حتی نمیتونم بگم که الان میدونم. نوشتن طنز رو با انجام دادنش یاد گرفتم. اغلب طوری از من میپرسن طنز چیه، انگار یه نسخه یا فرموله. چیزی که من میدونم اینه که طنز یک موضوع جدیه. در سال 1945 حکومت هزاران واپسگرا رو تحریک کرد تا روزنامه تان رو نابود کنه. من همونجا کار میکردم و از اونجا بیکار موندم. اونها هیچ نوشته‌ای رو با اسم من قبول نمی‌کردن. بنابراین با بیش از 200 نام مختلف واسه روزنامه‌ها مطلب می‌نوشتم. از سرمقاله و لطیفه گرفته تا گزارش و مصاحبه و داستان‌ها و رمان‌های پلیسی. به محض اینکه صاحب اون روزنامه متوجه می‌شد اسم مستعار مربوط به منه، اسم دیگه‌ای اختراع می‌کردم. این اسمای من درآوردی مسائل زیادی به همراه داشت. به عنوان نمونه با ترکیب اسمای دختر و پسرم اسم رویا آتش رو انتخاب کردم و کتابی واسه بچه‌ها نوشتم. حکومت اینو نمیدونست و به همین دلیل تو همه مدرسه‌های ابتدایی از اون استفاده میکرد. اسم رویا آتش به عنوان یه نویسنده زن تو کتاب نامه‌های نویسنده‌های زن ترک منتشر شد. داستان دیگه با یه اسم مستعار فرانسوی تو مجله‌ای چاپ کردم که تو گزیده‌های طنز جهان به عنوان یک طنز فرانسوی مطرح شد. داستانی هم بود با یه اسم ساختگی چینی که بعدها تو مجله دیگه‌ای به عنوان برگردانی از زبان چینی منتشر شد. تو مدتی که نمیتونستم بنویسم، کارهای زیادی رو تجربه کردم، مثل بقالی، فروشندگی، حسابداری، روزنامه فروشی و عکاسی. البته هیچ کدومو به خوبی انجام ندادم. در مجموع 5 سال و نیم به خاطر نوشته‌هام زندانی شدم. 6 ماه اون به درخواست فاروق، پادشاه مصر و محمد رضا شاه ایران بود. اونها ادعا کردند من تو مقاله‌هام به اونها توهین کردم و از طریق سفیراشون تو آنکارا منو به دادگاه کشوندند و به 6 ماه زندان محکوم کردند. حالا متن اون مقاله رو براتون میخونم. شما قضاوت کنید. مقاله پادشاهان جهان زیاده روی کردند در مجله مارکو پاشا چاپ شد. مقاله از این قرار بود: پادشاهان جهان زیاده روی کردند. آیا اخیراً متوجه شده اید که شورشی علیه پادشاهان و ملکه ها رخ داده است؟ برخی ازدواج میکنند، برخی طلاق میگیرند، برخی زایمان میکنند. و ما فکر میکنیم دموکراسی میخواد بیاد و مثل همیشه دست خالی میمونیم. روزی روزگاری شاه ایران در آستانه ازدواج بود. طوری جشن گرفتیم که انگار قرار ما وارد اتاق حجله بشیم. بیچاره مردم ترکیه. حتی یک شنبه نمیتونیم به گردش بریم از بیپولی. ولی برای عروسی شاه ایران هدیه‌های گرانبهایی فرستادیم. روزنامه‌نگارها، خبرنگارها و گروه سرباز فرستادیم. منظورم اینه که مثلا ما جمهوری هستیم و ایران یک حکومت پادشاهی است. نمیدونیم چی شد، چی نشد. زن شاه ایران، فوزیه کوچولی زیبا، خواهر پادشاه مصر، شاید دماغ شاه رو نپسندید. در هر صورت مثل سوت دیران بابا شوهرشو با عصای پادشاهی به دست تو قصر تهران تنها گذاشت و سریع به قصر برادرش یعنی کاخ پادشاه مصر فرار کرد. تازه ما الان فهمیدیم که طلاق گرفتند. ما جمهوری هستیم. اصلا به ما چه ربطی داره؟ ما هم با آه و فغان تو رادیو و تلویزیونامون در مورد این طلاق از شدت ناراحتی و غم خون گریه می‌کردیم.
حدس میزنم پشت سر فاروق به شاه ایران حسادت میکرد. شاید به خاطر همینی که اون هم از همسرش پرنسس فریده طلاق گرفت. چطور از دلش اومد من نمیدونم. بهونش واسه طلاقم این بود که فریده دخترزاست و اصلا نمیتونه پسر به دنیا بیاره. پس این دلیل به ما نشون میده که در نگاه پادشاهان زنها هنوز یه ماشین تولید مثل و زایمان بیشتر نیستند. تو روستاهای ما این مرده که هم پسر هم دختر رو درست میکنه. فاروق شاه زمین‌های بسیار، جواهرات گرانبها و اموال بسیاری رو به فریده همسرش بخشید. نیست که واسه به دست آوردن این ثروت خیلی زحمت کشیده. پس نتیجه میگیریم که زن اگه پسر به دنیا بیاره بسیار عالی، ولی اگه دختر به دنیا بیاره یالا هری. به این زن چند تا زمین میبخشه و بعد نوبت زن دیگه است. تو مصر زمین وجود نداره. جواهرات دیگه‌ای وجود نداره یا نکنه زن دیگه‌ای نیست. بیچاره کشاورزای مصری تو باطلاق‌های رود نیل واسه کاشتن و پرورش چند تا هسته خرما باید پدر خودشونو در بیارن تا از یک طرف پادشاهی پرشکوه مصر رو از طرف دیگه سلطنت انگلیس رو تامین کنند. ما جمهوری داریم. از پادشاهی مصر به ما چه؟ نه، نگاه کنید. روزنامه‌ها، رادیوها، آژانس‌های ما چشمشون کاسه خون زار زار گریه می‌کنن. پادشاه مصر به شاه ایران حسادت می‌کرد و زنه رو طلاق داد. حالا شما میخواید جمهوری ترکیه به تقلید از این پادشاه زنشو طلاق بده؟ اگه اینطور بود تو دادگاه‌های ما جای سوزن انداختن پیدا نمیشد. ایران و مصر هر کدوم یک پادشاه دارن، اما ما یک پادشاه نداریم. اینجا پر از پادشاهه. از ازدحام شاه‌ها و شهباس‌ها نمیشه رد شد. مسئولین، دم مسئولین، سلطان شکر، سلطان برنج، سلطان روغن زیتون، همشون میگن کوههای کوچیک رو من آفریدم، کوههای بزرگتر رو هم خدا آفریده. والا این روزا پادشاه‌ها زیاده‌روی کردن. ظاهراً قرار سرشون یه بلایی بیاد. ملکه الیزابت سفیدبرفی و پادشاه‌های دنیا زیاده‌روی کردند. این مقاله من وقتی منتشر شد، من و صاحب نشریه مارکو پاشا 6 ماه به حبس محکوم شدیم و مجله برای همیشه توقیف شد. این پادشاه‌ها ادعا کرده بودند من تو مقاله هم به اونها توهین کردم و از طریق سفیراشون تو آنکارا منو به دادگاه کشوندند و به 6 ماه زندان محکوم کردند. 4 فرزند دارم. 2 تا از همسر اولم، 2 تا هم از همسر دومم. در سال 1946 برای اولین بار دستگیر شدم. 6 روز تمام پلیس از من میپرسید نویسنده واقعی مقاله‌ای که به اسم تو منتشر شده کیه؟ اونها باور نمی‌کردن که خودم مقاله‌ها رو نوشتم. حدود 2 سال بعد ماجرا برعکس شد. این بار پلیس ادعا می‌کرد مقاله‌هایی با اسمای دیگران نوشتم. بار اول سعی می‌کردم ثابت کنم که نوشته‌ها کار من بوده و بار دوم می‌خواستم نشون بدم که به من مربوط نمیشه. اما یک شاهد خبره پیدا شد و شهادت داد که من مقاله‌ای به اسم دیگه‌ای نوشتم و به همین دلیل 6 ماه به خاطر مقاله‌ای که ننوشته بودم زندانی شدم. تو روز ازدواج با همسر اولم، در حالی که گروه ارکستر یک آهنگ تانگو میزد، زیر شمشیرهای افسرانی که دوستان بودند راه میرفتم. اما حلقه‌های ازدواج دومم رو از پشت میله‌های زندون به همسرم دادم. میبینید که شروع درخشانی نبوده. در سال 1956 تو مسابقه جهانی طنز اول شدم و نخل طلا گرفتم. روزنامه‌ها و مجله‌هایی که پیش از اون نوشته‌هام رو چاپ نمی‌کردند، حالا واسه اونها سر و دست میشکوندند. اما این شرایط خیلی ادامه پیدا نکرد. یک بار دیگه چاپ نوشته‌هام تو روزنامه‌ها ممنوع شد و در سال 1957 مجبور شدم نخل طلای دیگه‌ای ببرم تا دوباره اسمم تو روزنامه‌ها و مجله‌ها دیده بشه. در سال 1966 مسابقه جهانی طنز تو بلغارستان برگزار شد و به عنوان نفر اول خارپشت طلایی گرفتم. بعد از انقلاب 27 می سال 1960 در ترکیه با کمال میل یکی از نخل‌های طلاییمو به خزانه دولت بخشیدم. چند ماه بعد از این ماجرا منو به زندان انداختند. خارپشت طلایی و نخل طلایی دومم رو واسه روزهای خوش آینده نگه داشتم و با خودم گفتم بی تردید به درد خواهند خورد. مردم تعجب میکنن که تا الان بیش از 2000 داستان نوشتم. اما این تعجب نداره. اگه خانواده‌ام به جای 10 نفر 20 نفر بودن، مجبور میشدم بیش از 4000 داستان بنویسم. 53 سالم. 53 کتاب نوشتم. 4000 لیر بدهی، 4 تا فرزند و یه نوه دارم. تنها زندگی میکنم. مقاله‌هام به 23 زبان و کتابام به 17 زبان چاپ شده. نمایشنامه‌هام تو 7 کشور اجرا شده. تنها 2 چیزو میتونم از دیگرون پنهان کنم: خستگی و سنم رو. به جز این 2 همه چیز تو زندگیم شفاف و آشکار بوده. میگن جوانتر از سنم نشون میدم. شاید به این دلیل که اونقدر کار کردم که وقت نکردم پیر بشم. هیچ وقت به خودم نگفتم اگه دوباره به دنیا می اومدم همین کارها رو دوباره انجام میدادم. در این صورت دلم میخواد بیشتر از بار اول کار کنم. خیلی خیلی بیشتر و خیلی خیلی بهتر. اگه در تاریخ بشر تنها یک نفر جاودان باشه، به دنبال اون میگردم تا راهنماییم کنه چطور میشه جاودان بمونم. افسوس که در حال حاضر الگویی ندارم. تقصیر من نیست. مجبورم مثل همه بمیرم. اما از این بابت عصبانیم، چون به انسان‌ها و انسانیت عشق می‌ورزم. این تنها داستان ناتمام من تا الانه. میدونم که خواننده‌ها از نوشته‌های طولانی خسته میشن. بنابراین فکر می‌کنم که نتیجه داستان من
خیلی طولانی نخواهد بود. چیزی که خیلی مشتاقم بدونم اینه که پایان داستان زندگیم رو هرگز نخواهم فهمید. دوستان در اینجا به پایان این ویدیو خاطره میرسیم. امیدواریم از این خاطره خوشتون اومده باشه. تا یک ویدیو و یک خاطره دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و به امید دیدار.